سلام عرض می‌کنم خدمت دوستان عزیزم به لایف تریتاپ. خیلی خوش اومدین. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز 17 فوریه 2026 هست و روز سه‌شنبه. ما دیروز معامله‌ای نداشتیم به خاطر بانک هالیدی. دیروز بانک هالیدی بود. من روزایی که بانک هالیدی هست معامله نمیگیرم به خاطر اینکه حالا هم نقدینگی کمتره، هم اون حرکتایی که دلخواه هست نیستش. اصلا نگاهم نکردم بازار رو با اون صورت. اما امروز اومدیم که روز سه‌شنبه معاملاتمون رو دوباره از سر بگیریم، ببینیم که این هفته چیکار میتونیم بکنیم. بریم بررسی بکنیم بازار رو و اینکه ببینیم که بازار چطوری حرکت کرده و موقعیتایی که میتونیم به دست بیاریم چجوری هستش. با من همراه باشید. خب عرضم به خدمت شما که توی روزانه من دیروز صبح خدمتتون عرض شود که این FVG رو مشخص کرده بودم که حالا اومده بهش عکس العمل نشون داده، یه نوکی بهش زده و ریخته. توی این رنج احتمال داره که حالا هر کاری بخواد بکنه دیگه. الان کف روز قبل رو زده، دوباره الان اومده بالا. احتمال صعود داریم، احتمال نزول هم داریم. باید ببینیم که بازار چیکار میخواد بکنه. ببینیم توی تایم های پایین تر بازار چیکار میخواد بکنه، بررسی بکنیم. در مجموع چیزی که مد نظرمون هست که این رنج بوده، قیمت با قدرت شکوندتش، دوباره برگشته، حتی داخل رنج هم رفته اما پرقدرت برگشته، مجددا باز هم تست کرده ولی باز برگشته بالا. احتمال صعود داریم ولی در مجموع احتمال هم داره که بخواد بیاد این کف رو بگیره. بریم تایم 4 ساعته ببینیم که چی داریم. من خب مشخص کردم آخرین لگ مهمی که واسمون بوده این لگ بوده که خب 50% کامل رسیده. میبینید که چقدر قشنگ عکس العمل نشون داده به 50% این لگ مهمی هست. هنوز این FVG اینجا رو نگرفته، من مشخصش میکنم. بله این FVG 4 ساعته هستش که هنوز نگرفتتش و احتمال داره که بخواد بره اون بالا. اگرم بخواد بریزه این FVG رو ببینه و بعد بریزه که دقیقا همپوشانی هم داره با این کف. میبینید میتونه که عکس العمل خوبی داشته باشه. ولی در مجموع الان توی منطقه ارزون داو جونز هستیم و احتمال صعود هست. باید دید که چیکار میکنه. یه دونه FVG هم اینجا داره، این FVG هم خیلی میتونه مهم باشه. من اینم مشخصش میکنم، ببینیم که به کدومش عکس العمل میتونه نشون بده. اینم این FVG، این FVG هم میتونه مهم باشه. باید دید که چیکار میخواد بکنه دیگه. خب ما بریم تایم 1 ساعته. توی تایم 1 ساعته من رنج کامل رو مشخص کردم که الان توی این 50%ش داره بازی میکنه دیگه. یعنی رفت بالا شیکون، دوباره اومد پایین، دوباره رفت بالا و اینکه الان بالای 50% هستیم. کندل هم کندل صعودی داره میزنه، احتمال داره که بخواد صعود بکنه حالا تا این منطقه ها یا بخواد بیاد این نقدینگی رو بگیره. و اینجا همون جاییه که FVG 4 ساعته بود، یعنی سقف همین رنج. در مجموع این نقاطی هستش که خیلی مهمه. الان لگ مهم ما این لگ هست که حالا هانتش هم کرده دیگه ولی برگشته بالا. باید دید که به این سقف چه عکس العملی میده. اگه این سقف رو بشکنه احتمال داره که سقف‌های بالاتر هم ببینه. من میرم تایم 15 دقیقه رو نگاه بکنم. بله الان لگ مهممون این هست که نزدیک سقفش هستیم. باید دید که موقعی که بازار باز میشه چه عکس العملی میخواد نشون بده و بالای مووینگ اوریج تایم 15 دقیقه هم هستیم. میریم تایم اصلی خودمون، تایم 5 دقیقه. ولی میبینید ما اول یه بررسی بکنیم دیروز رو. بذارین من اینم درستش بکنم. خب بررسی بکنیم دیروز رو. این دیروزمون بود که میبینید سیاتون حرکت‌های
خیلی معمولی حرکت کرد دیگه. حالا من که اصلا زیاد نگام، ولی حرکت خاصی نکرد، یعنی کل مجموع حرکتش این بوده. حدوداً 180 پیپ حرکت کرده. ولی خب امروز میبینیم که توی آسیا خیلی نزولی باز شد و یه ریزشی داشتیم اول روز و کف روز رو تشکیل داد. دیگه تایم آسیا که تموم شد یه صعودی کردیم، دوباره تو تایم اروپا لندن خدمتتون عرض شد دوباره نزول کرد و کف روز رو گرفت. الان کف روزمون شد این. من احتمال میدم که بخواد صعود بکنه. الان این نواحی که مشخص کردم نواحی مهمی هستن، میتونه که عکس العمل نشون بده. حضورتون عرض شود که به این لگ، الان تو این لگ مهمی میتونه باشه. خب حدوداً 5 دقیقه دیگه هم بازار باز میشه و اینکه باید دید که بازار میخواد چه حرکتی بکنه. اخبار امروز هم اخبار مهمی برای USD نبوده. شاخص تولید ایالت امپایر بوده و جلسه مذاکره ایران و امریکا که باید دید که به چه صورت پیش میره. حضورتون عرض شود که ما میریم توی بازار ببینیم که قیمت میخواد چیکار بکنه. من بررسی هم انجام بدم که ببینم که چجوری میتونه که حرکت بکنه. خب منتظر میمونیم که ببینیم بازار میخواد چیکار بکنه. این کندلی که اینجا زده سعودی هست، ولی خب یه جورایی فشار فروش هم توش بوده دیگه، یعنی از هر دو ور شادو داره و باید ببینیم که بازار تو این 50% این رنج چی کار میکنه. آیا پرقدرت میشکنتش میره بالا یا اینکه نه میخواد ادامه نزولش رو داشته باشه. اینجا نقطه خیلی حساسیه و حدود 3 دقیقه دیگه بازار باز میشه. من یه 2 دقیقه استاپ میکنم، پاوز میکنم ویدیو رو، بعد دوباره خدمتتون میرسم. خب مجدد در خدمتتون هستم. حدود 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. من احتمال به صعود رو بیشتر میدم چون توی نزول نکنید اکثرا همه نقدینگی ها رو برداشته، فقط دیگه این کف مونده که بخواد خیلی بریزه، ولی بالا همه نقدینگی ها مونده. حالا ببینیم که بازار میخواد چیکار بکنه. 10 ثانیه دیگه بازار باز میشه، ببینیم چطور حرکت میکنه. بله با چه سرعتی هم رفت. من وارد یک معامله خرید شدم. حالا 1 دقیقه هم در نظر میگیرم. بعد ببینیم نوسان اجازه به ما میده که ما حرکتمون رو انجام بدیم. حالا ما به خاطر 1 دقیقه مجبوریم که تیپیمون رو نذاریم فعلا. فعلا 1 دقیقه مون هنوز پر نشده. به تیپی 2 ما رسید. خب پر نشده هنوز. بله من معامله‌ام رو میبندم. 1 دقیقه‌مون پر شد و خیلی سریع حدود تیپی 3 رو گرفتیم دیگه. من ریسک نکردم و یک معامله خیلی شیرین و جذاب شد و خیلی سریع. ببینید یه روزایی هست که چالش داریم برو بالا بیا پایین، خیلی داستان داره، ولی یه روزایی هم مثل این روز خیلی شیرین ما معاملمون رو میگیریم و میتونه که بره بالاتر. ولی خب من دیگه ریسک نکردم، الان فعلا داره همونجا. بله الان دیگه خیلی پرقدرت داره میره بالاتر. من ریسک نکردم، سهمم رو از بازار گرفتم، مابقیش دیگه
نوش جون هر کسی که بتونه بگیره. ایشالله که برای همه مثبت و خوب باشه. اولین روز معاملاتی این هفته خیلی جذاب بود و امیدوارم که استفاده کرده باشین. بله حالا یهو خیلی سریع هم داره میاد پایین. در مجموع ما کارمون رو انجام دادیم. بله اینم از معامله امروزمون. دیدید که خیلی سریع نتیجه کارمون رو تونستیم ببینیم. حالا اون 1 دقیقه باعث شد که ما بیشتر از تیپی دومونم ببینیم و سودمون خوب باشه خدا رو شکر. و اینکه خدمتتون عرض کردم که نقدینگی‌های پایین همش برداشته شده بود، این نقدینگی‌های بالا مونده بود. حالا می‌خواست نزولم بکنه باید یه صعودی می‌کرد. حالا اگر بخواد الان نزول بکنه دیگه بعد از اون صعود باید نزول بکنه. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوای تولید می‌کنم بهتون اطلاع داده بشه. ویدیوها رو شیر بکنید با دوستانتون، با کسایی که ترید می‌کنن و به این محتوا نیاز دارن. و اینکه تا یه لایو ترید دیگه و فردا شما رو به خدای بزرگ می‌سپارم. بدرود.